مردم های نیک، مردم های کابل قدیم اقسم مردم هستن. باشد کامرامین برای خانه کسی میگه که بیا و بیادر عمرش از 100 سال پیش شد. استاد کیمیا کسی است که منقبت خان مشهور افغانستان اگه بگویم تنها کابل نه است و عمرش هم خدا نگاه کنه شاید از حد بالا باشه و کسی است که فعلا در جای افتاده استاد پنتون بود و خانه بسیار تاریخی و خودشون به حساب تاریخی استاد کیمیا امان یک کیمیا دروازه مقبول دارن. استاد کیمیا دیگه خانه هایش بسیار سابقه. چه تو میگن دفعه گپ بجدرهای لغمانی ما نظره کنین. استاد کیمیا دیگه کسی است که حالا شما ببینین که خودش در جای افتاده. الله خدا شفا بتش. خداوند شفا بده. خاتم مسجد قرطاس و منقبت خان مشهور و همچنان قزلباش های سابقه چندول است که حتی پدر و پدرکلان نکه و اجدادش در چندول سکونت کرده و زندگی کرده و بوده. که دیگه شاید نباشه کسی خانه. او بیچاره شل. فامیلش هست همراهش؟ نه یک نفر هستم. ما آواز کو. بدبختانه کسی کارخانه هست و کسی سرای است. شد؟ یا الله آی چی خانه. کاش مالایت ما را می آوردیم. ما نمیتونیم دوت یک جای میاییم خیر دیگه دفعه دیگه تو خوب مجهز میاییم باز بخیر. پرویزی چه مرا قدر زود در طرف نه بربان که من ببینم بر من خیلی جالب است. حتی اینی رقم گروپ ها رو مردم استفاده نمیکنن. گروپ های صد شمه چی گروپ هایی بود. حتی پشت علی خانه های جولاگک مدق شدیم از بس که خانه های مفشن و رنگ و روغن است. حالا در جای اینی خانه های جولاگک وای های چی بگویم پشت علی کاغلا مدق شدیم. باور کنین این کاغلا رو ببینین دروازه های قدیمی ساکت مگرم ساکت هم او قدر قدیمی نیست. زلفیگک ها طرف قدمی گرفتن ایره. این یه ذره محکم تر است. قلفش میکردن برو با خیر هیچ کس نبود. خانه سابقه این خانه سابقه. میتونیم پیش بریم؟ این حولی قدیمی مسعود بیا اصلا این طرف تصویر بگیر چقدر مقبول است. چی حولیه؟ اما تو اولیای کونه بود اولیای قدیمی بود اما محبت ها در دل ها سرازیر میشه. این استاد کیمیا که بود پدرش هم دکان داشتن 3 دکان چندول به نام محسن حاجی محسن نام داشت که اولی هم شاید که از 200 سال پیش باشه. 200 سال به خاطر که استاد خودش شاید عمرش چیز کم 100 ساله باشه یا زیادتر باشه و این اولی از پدر بود که پدرش که وقت فوت کرده شاید تا 200 سال زیادتر میشه که این اولی زندگی کنه. خانواده خودش زندگی میکنه. خود استاد کیمیا یک 2-3 دختر داشت که شوهر کرده و خانمش هم فوت کرده تک تناس میگه یک نواسش تک تناس یک نواسش پیش میبرم. در بسته اولی؟ نه اوی خو یک همسایش است سوخه که ولی خانه خودش تنها خودش است. میتونیم بریم پیش؟ چرا نه. دمو اتاق زندگی میکنه. اون اتاق بالا زندگی میکنه که دیگه او هست خیسته و شته نمیده. منقبت خان بودن؟ منقبت خان بود هم استاد پنتون بود و کسی بود که منقبت خان در سطح افغانستان شاید اولین نفر یا اولین استاد بوده باشه در حساب منقبت خانی خواندتش. خب تصویرهای اولی رو میبینیم بعدا میریم پیش استاد در منزل بالا.
سلام علیکم. استاد چطور هستین؟ خوب هستین؟ صحت شما خوب؟ زنده باشین. همانجان از تلویزیون آریانا. ما از تلویزیون آریانا آمدیم. خب بسیار خوش آمدیم، لطف کردیم. شما اینجا تلویزیون هم دارین نه؟ برای ما تلویزیون داریم که برق نیست. برق نیست، گپ شما راست میگه. آه. خب کی می باشه همراهتان اینجا؟ همراه من اینجا نواسیم است، دخترم اینا. خب. یکان دوست و رفیق هم اولتان میگیره؟ بله بله، یعنی ما بسیار چیز دارم، کسایی که من پرسان میکنم یک حال و احوال ما رو میگیره، شاگردا بسیار. گفتن شما استاد پانتون یا دانشگاه بودین؟ بله خلاص شد رفت دیگه در کجا؟ در پانتونی کابل. کدام پانزه؟ ادبیات. ادبیات. کدام مضمون تدریس میکردین؟ ما دلی. خب عمل کنیم دیگه. وقت استاد ادبیات باشین او هم مضمون دری، بدون شک بر ما یگان شعر و شاعری خو دارین دیگه. شما گفتن منقبت خان بودین. ما آلا منقبت خان هستم. توانایی خواندن دارین انشالله؟ ما 36 شاگرد دارم در رشته مناقب خانی سید حسن آقا میکابل. همین مسجد قرطاب که زیر نظارت ما هست و ما این را آباد کردیم، درست کردیم، تکمیل کردیم. البته 36 شاگردان در پالوش تربیه کردیم برای همین مناقب خانی که در تمام مجالس اینا پر ارزشترین بچه هست. مسجد کرت‌های چندوال. شما کرت‌ها گفتیم، حالا ما مشهور به کرت‌هاست، مجبور هستیم کرت‌های چندوال بگوییم. این مسجد است که بسیار تاریخی، پیشتر استاد کیمیا گفت که نمیگه بسیار کمک همکاری زیاد در این سایه و منطقه شده که این مسجد مرا خبر سلام برسه. مسجد شریف جامع کردهای چندوال. داخل کسی می باشه؟ بله، خادم مسجد و اموچی اصلی این الله مسجد است که ایره دفعه دو ما دستکاری کردیم، جور کردیم که پیشتر یادآوری کردیم که خاتم از این اما استاد کیمیا امان کیمیا می باشه و خدمتگارش حاجی مصطفی و منصور آقا و زکی حسینی و نجیب آقا و زبی آقا و حاجی سیب عظیم و بزرگای دیگه است. این عکس هم خیلی قدیمی این است. عکس مدرس و این آقای شیخزاده است. اینی را پیشتر یادآوری کردن. آقای وجت است، آغازی مرحوم است، این آغازی مرحوم است و دیگه بزرگوارایی است که از سابقه شاید که از 70-80 سال پیش یک عکس باشه. یک عکس اون که سیاه و سفید داره، رنگ چاپ شده. بله. اونجا پشت سر هم جای است؟ بله، اونجا اصلا مسجد بالا و پایان است و جایی که منقبت خانی و
نادخوانی و سینه زدن و این گپا میشه میچسک. مسجد هم قدر خرد بوده؟ بیاین بالا بریم مسجد بالا رو سعی کنیم پایین ها. این مسجد قدیمی است دیگه؟ نه این نظم اونجا با قدیمیش هست. این سنت اولیش بود. خب اولی را پوش کردن و کردن به خاطر دیوار باران و ساختن. به خاطر خواندن و گپا. برقای مسجد نیست؟ او برقا رفته. وزیر صاحب برق دیگه چی بگویمت باز؟ این مسجد است که والا تاریکی است. بره پایین. این مسجد بسیار سابقه است. این پایای بسیار سابقه چتر تلفن تو روشن سابقه. کو پرویزی صاحب خیر حاله. خیر اگه برقش مصرف شد. نه گپ نه. یک شاخ مام خوش هستم. کم کم میشه؟ نه هیچ کار نمیته. هیچ کار نمیته. نه او تلفن کلان خود روشن نکرد مقصد. از این تلفن یک خاطره کیف چاره میشه. بچه آدم از صدا کنیم. خانه وزیر صاحب شهرسازی میریم. وزیر صاحب شهرسازی دیگه. اینجا او خانه وزیر صاحب شهرسازی سابقهش است و ایام خانه است که خانه بسیار آقای یونس پشتون. اونا دیگه زندگی میکردن؟ بله تا تولدش نظر به گپ خودش که روز آمده بود بسیار یک شخصیت مردمی است ولی برای ما گفتن که ما اینجا در این خانه در این اتاق تولد شدیم و به دنیا آمدیم. ده اینجا با دنیا آمده. در خانه شولی شد. اولی شو طرف. دیوکای سابق هست. ما و شما پوشاندگی میگیم و سابق دیوک میگفتن. یا الله. همشیره یکم پس باش. یا الله شما برید. یا را برید شما. کالاشوی نیا. این خانه وزیر شهرسازی است. چی یک خانه ای داشته؟ و خودش گفت که ما در اون اتاق در دنیا آمدیم و تولدیش همینجا شده. آقای یونس پشتون در اون اتاق به دنیا آمده. نظر به گفتهای خودش دیگه. بله او روز آمده بود خود پشتون صاحب و گفتن که ما در اینمی اتاق به دنیا آمدیم و این خانه فعلا مامایش روز آمده بود همراه فامیلش از خارج سلام علیک و فعلا همشری ما زندگی میکنن. شوهرش در جنگا شهید ساختن و خیال زندگی خودم اینجا میکنن. چند فامیل زندگی میکنه اینجا خاله؟ اینجا 6 فامیل است. 6 فامیل زندگی میکنه در یک اولی؟ ده تابلیایی داریم که 40 خانه‌ای مشهور است. شما باز بخیر رفتید میبینین که 40 فامیل در یک اولی زندگی میکنه. 38 فامیل زندگی میکنه. 20 فامیل زندگی میکنه. یعنی 6 فامیلیش بسیار یک میبینی هنوز فرصته. شما رو در این اولی هنوز هم از آقای پشتون است؟ بله نفروختن؟ نه نفروخته و آقای پشتون روز آمده بود و همشیره مشاهد است که خودش گفت که ما در اینمی خانه در دنیا آمدیم. در این خانه در دنیا آمده و او روز آمده بودن پیش همشیره ما در چند سال بود و از پیش از یا گرفتن گفتن که ما به خاطر که شاید یا بیاییم یا نه مقصد اما مشکلات از را حل بسیم. بله و یک چیز برات بگویم که تنها آقای پشتون نه بلکه چندول ما بسیار شاعرای خوب بسیار نویسنده‌های قوی بسیار هنرمندای قوی و بسیار کسایی بود که کاتب دربار در این سایه بودن و همچنان خانه پدر یا همشیره استاد خلیلی
که زندگی میکردن در قرطای چندول است. شما را نشان میدم. استاد خلیلی استاد خلیلی که معاون دوم ریاست جمهوری که ریاست جمهوری بود و زندگیش تمیجا بود. انشالله در گزارش بخش سوم حتما میریم. و همچنان ما بردیم اینجا فرقمش جعفرخان بود که فرقمش دربار بود که به امر از او حتی کس در میسای چندول در آمده نمیتونست. حتی خود ظاهرخان میگن که اجازه میگرفت از او باز متر آمده اینجا. و کسایی بود که پالی ماخانی آقای شاس کسی بود که هم شاعر هم نویسنده و هم یک انقلابی بود که بسیار یک آدم میگه با قوی و با قوت بود. خانهش اینده پالوس و این چندول که مردم میگن چندول تو نامش به سبکی گرفته نمیشه. بسیار به یک گرنگی و نفرای گرنگ خاص داشت. به او خاطر میریم بیرون. اما باورم نمیشه که هنوز هم مردم به این حالت زندگی میکنه در کابل. اینطور است که ما این مردمی که در چندول هست اما یگان خانه تاریخچه چندول نگاه کرده و کسایی که برات گفتم که اگر چندولی هم بود خانه های خود فروختن و کلش مردمایی که از این سایه نبود کلش بلند منزل ساخت و میخواستن که تاریخچه چندول از بین بره. تشکر. میریم بیرون. این خاله میگن حدوداً 40 سال از این خانه زندگی میکنه. سلام. شما چقدر وقت از زندگی میکنین اینجا؟ 40 سال میشیم که اینجا. 40 سال؟ بله. اون زمان جوان بودین؟ نه خیر ما خانم دویم شستم. خانم کلانش هم 40 سال 50 سال هم اینجا بودم. خب. 6 ماه میشه که فوت کرده. شوهرتان؟ نه خانم کلان. خانم کلان شوهر؟ بله. شوهرتان خب وقت جنگا شهید شده. جنگا شهید شده. امروز کی زندگی میکنه؟ هم باقیم بودم یک بچگکم بود دیگه. بچه‌تون جوان است؟ حال بخیر جوان شده. عروسی نکردین برشان؟ 2 نفر هستین؟ نه 5 نفر. 5 نفر. خب یک بچه ماست دیگه. روزگار خوب است؟ نه بیادر این مال دفتن بر ما یک مشکل پیش شد. صبح در نماز خستیم مال یک بدن فلج این میالین مشکلات است. 40 سال از دمی خانه زندگی؟ بله 40 سال هم اینجا بودیم ما. این خانه گرو بود کرا بود چه قسم؟ گرو بود بر ما. شوهرم گرو گرفته. گرویتون خلاص کردن؟ نه خیر نه گروی میگن خلاص میکنن؟ میکنن دیگه حال جور نمیان دیگه. وقتی بود پیسه مثلا کم یافت بود پیسه ارزش داشت. حالا اونا میگن نه ما او پیسه که شما دادیم ما او پیسه رو نمیتیم مثلا 10 لک رو پس دیگه 10 لک پیسه وقت دیگه اونم رقم ماندن دیگه اینا. آقا یونس پشتون آمده بود اینجا؟ بله امروز شما گپ زدن؟ بله برخوردشون خوب است امروز؟ بله تال رخصت ما کدام بدی نکردیم ما کدشان خوبی کردیم ان شاء الله کدشان ازشان راضی هستیم دیگه. اولی مکمل مربوط از اونا میشه؟ بله اولی هم بودن باز اونا میگفتن که ما اولی در مسجد دادیم اولی دمه تکیه خانه بود. باز اونا دیگه اونایی که گرفتن رفتن ایران. باز حالا میگم مردم از مردم ترکمن هستن یا گرفته دیگه اونم تو نامکمل مونده. این همسایه دیگه تمامشان نو شاید باشه. شما قدیمی هستین تنها؟ قدیم هستیم ما. شوهرم دیگه تولدش دم چندول شده و دم چندول بوده. شوهرم آشپز بود دیگه اینم چندول بودن خرد بودن. هم دخترکش هم اینجا جوان شده اولادای ما جوان شده دم اولی خرد بودن دیگه. اون از پدر 8 ماه ماندن دخترک خوردم پدر خدا ندیده. تشکر خاله جان. قابلش نیست. زنده باشین. شما خانه آقای یوسف پشتون دیدین. من یونس پشتون گفتم اشتباه شده بود ببخشید. هیچ مرا پرویزی صاحب متوجه نساختین؟
این خانه آقای شاست، کسی که خب. شاعر، نویسنده انقلابی انقلابی و بچه های شال فیرنده خارج می باشه. اولی را میگن بعضی فروخته و کرامسیش هم مانده یا نمانده. حالا اینجا اولی که زندگی میکنه یا سرای است؟ سرای جور شده بیایی. او سرای جور کردن. سرای جور شده. آن حساب پشتون به اینی خانه شاه که سابقه اینجا زیارت بوده و این خانه‌ایش و زیارت تا هنوز آمد. خانه‌ای بسیار سابقه و خانه‌ای بسیار تاریخی که شاید از 100 سال خطیر شده دیگه تاریخچه‌ش با معلوم است که چه قسم است. بله اسلم جان یکی از قزلباش‌های سابقه چندول است که حتی پدر پدرکلانش در میسایه زندگی کرده و بوده. سلام به شما. خوب است. شما چند ساله شدین در این منطقه؟ والا صاحب اول خو به نام خدا از کدام تلویزیون آریانا. خب بسیار خوب برادر، ما تقریبا 63 ساله شدیم در این منطقه به دنیا آمدیم. به دنیا در اینجا آمدیم. پدر ما به دنیا هم اینجا آمده و خودمان به دنیا هم اینجا آمدیم. اینه برادر، پدر و پدر کلان و مادر یا فوت کرده، این خودمان دیگه نزدیک به فوت هستیم. که این خانه رو حدودا 30-40 سال پیش دیده بودین؟ بله ها بله، این تقریبا از 100 سال هم بالاست. این خانه درسته 100 سال بالاست، یعنی هدفم 30-40 سال پیش اگر دیدین اینجا کس زندگی میکرد. بله ها، خانواده ها زندگی میکرد، همسایه ها بود. اینجا کنار یک کم این تو شکسته و ریخته شده دیگه، حالی را صاحبش به حساب سرای و مالگدا میگه پا داده که ما هم حسابش پیش خودم است که اینجا اجاره شد. مسئولیتش بده شما. بله ها بله ها. تشکر از شما. سلامت زنده باشین. ببخشید که یک موضوع فراموش ما شد در رابطه به آقای شاه چقدر شما میفهمید؟ ما در زمان که آقا صاحب شاه به شهادت میرسد در مابست دیمزنگ، اول خوب بگوین کی بودن اینا؟ اینا یک فیلسوف سخن، یک استاد، یک سخنور خیلی توانا. اینا باز به خاطر کیا مبارزه میکرد علیه رژیم وقت. باز اینا در زندان محبس دیمزنگ همراه آقا صاحب بلخی، شهید بلخی خدا رحمتش کنه که چند هفته قبل سال از اونام بود، باز اینا به زندان به شهادت میرساننش، میر علی اصغر شاه را. باز این شو جنازهش به گفته پدر ما خود طفل بدیم، به گفته پدرها و کلانای ما که جنازه شو در سر چارسوخ چندول میارن و به مردم میگن که شو دفن کنین، به خاطر که صبح مردم یک ارتشاش نکنه، یک تظاهرات. ما چون یک آدم با شخصیت بسیار چیز بود آقا صاحب شاه دیگه، اینا رو باز شو دفن میکنن. مقبره شام در زیارت سیدمرد آقا به نام زیارت سیدمرد، سید احمد کبیر اصل نامش، به نام سیدمرد پادشاه میگنش. در اول باغ قاضی همونجا جایگاهش است، باز اینجا دفنش میکنه. صاحب دیگه این ما قدامت ازی از 100 سال این زیارت چطور؟ این زیارت به خاطر اینمی که سال به سال اینجا خواندن میشه مراسم محرم قدامت داره. یه هم صاحب از 100 سال بالا قدامت داره. حالا مصاحبش دوالن زندگی میکنه. اگر می بود ما اونجا براتون خوب اتاق آواز میکردم. بعضی چیزای از این تکیه خانه اونجا در بالاست، در اتاق علم و منبر و گپ سخن چیزایش. تشکر بازم. سلامت باشید. لطف کردین. زنده باشین. پرویز صاحب، خانه فرقمشر جعفر خان. فرقمشر جعفر خان که و یک اینی منار و رکاز پایه کس گفتین رادیو بند میکنن، دربارش گپ نزنین. باشه همین رقم سربسته. در گزارشی که فردا بخیر بازم میاییم از خانه فرقمشر جعفر خان و از این منطقه شروع میکنیم و میریم به یک سمت دیگه چنداول. ما از رئیستان، از کامرامین، از خودت، از بزرگایی که به حساب در پشت پرده است و از تمامتان تشکری میکنم. از همچنان از اسماعیل صاحب بیات که واقعیت چه احسان بیات و همچنان اسماعیل خان تشکری میکنم به خاطر که خود آجی اسماعیل
از همین چندول است. حتما در منطقه از اونا مرا ببری باز. از چندول هستند. جهان تشکری بگم که شما آمدین یک کم واره چندول روش ساختین و به مردم معلومات دادین که چندول جایی است که جای علم، دانش، فهمیدگی، روشنی و همچنان همدستی و رفاقت و برادری است که ما و شما آمدیم امروز در چندول، در سایه قرطای چندول هستیم. جایی است که تکیه شما دیدین قرطای چندول یا مسجد جعفری چندول خود قرطای چندول که جایی است که از اینجا مردم علم می آموزه و به جای دیگه میره پاش میکنه و مردم یاد میده. ما شما جهان تشکر. نوعی اول نوعی تاریخی و کوهن است که واقعیت که از اینجا از هر کوچه ازی از خاک ازی مردم استفاده کنه. این شاید کم است. کمتر میشه. خیلی تشکر از شما. اینجا به حساب ما و شما بگیم دریا و دیگه جای قطرهش است که بچکه و اونجا روشن شد. خیلی تشکر. عزیزان گرامی، از شما همچنان یک دنیا تشکر که بیننده گزارش ویژه ما بودین. شما خواهران و برادران عزیز اگر کدام نظریه دارین لطفاً در پایین ویدیو بر ما کامنت بکنین. انشالله در برنامه‌های آینده در نظر گرفته بر شما گزارش میکنیم. حال هم وقتان خوش. خداحافظ. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.